درود دوستان، یاشار هستم و شما چنل آرتیم یاش تریدر رو دارید میبینید، دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس. امیدوارم که از هر جای این کره خاکی آبی رنگ صدای منو میشنوید صحیح و سالم باشید و روزهای گرم مردادیتون هم بخیر باشه. همونجور که مطلع هستید اخیراً همستر اومده یه بخشی رو اضافه کرده به نام کلیدها که این قسمت بالا هست و یک مینی گیم رو براش طراحی کرده که من توی ویدیوهای قبلی در موردش صحبت کردم که به کمک این مینی گیم ها میتونستین در واقع این کلیدها رو در واقع بیایید استخراج بکنید. حالا نقش این کلیدها چیست یه مقدار جلوتر در موردش صحبت میکنیم. حالا اومده یه بخش جدیدی به نام پلیگراند این پایین اضافه کرده که به این طریق هم میتونید سکه ها رو در واقع به دست بیارید. اما سوال اینجاست که آیا این مینی گیم کافی نبود برای اینکه شما بتونید کلید به دست بیارید؟ چرا اومده یه بخشی به نام پلیگراند اضافه کرده؟ در این مورد هم مفصلا صحبت میکنیم. تو این ویدیو قصد دارم که در مورد پشت پرده همین پلیگراند که چرا اضافه شده به همستر بیشتر با هم دیگه صحبت بکنیم. اما بریم سراغ بحث این مینی گیمه و پلیگراند. در مورد مینی گیم که قبلا صحبت کردیم مفصلا، اما نکته اینجاست که آیا مینی گیم درآمدی برای خود همستر داشته یا نه؟ کاملا مشخصه که مینی گیم اصلا هیچ درآمدی نداشته براشون، فقط یه بازی بوده، هیچ تبلیغی توش نداشت. با توجه به اینکه این ایردراپ ها عاشق تبلیغن، هیچ درآمدی توش نداشت و شما یه سکه رو یک در واقع بازی میکردین و اون کیا رو به دست می آوردید. در واقع هدفش این بود که شما رو بیشتر تو بازی نگه داره و از طرفی اون کلیدها رو به شما بده. حالا اومده با خودش فکر کرده، گفته که حالا که این کلیدها 100% مهم خواهند بود در آینده و اینا مجبورن بیان این کلیدها رو بگیرن، بیایم یه سازوکاری رو بسازیم که حالا که دارن میگیرن یه پولی هم از این وسط بزنیم به جیب و خب یه سرمایه‌ای هم بر خودمون درست بکنیم. اومدن یک قسمتی به نام پلیگراند اضافه کردن و اومدن در واقع پارتنرای برای خودشون ساختن. خیلی‌ها فکر میکنن الان این بازی که الان اینجا هست یه همستری هم روی دوچرخه هست، فکر میکنن این بازیه که خود همستر ساخته شده، در حالی که حالا بریم جلوتر متوجه میشید این بازی خیلی وقت ساخته شده و بیش از 100 میلیون کاربر هم حتی داره دانلودش کردن. و اگر تو قسمت ریویو ها، یعنی اون قسمتی که دوستان کامنت میذارن نگاه بکنید، سال 2021 هم برای این بازی کامنت گذاشتن. حالا همستر اومده گفته که بله من یک جامعه آماری خیلی بزرگ داریم، حالا چرا استفاده نکنم؟ حالا که میخوایم این کیا رو بدیم راحت هم ندیم، بیام یه پولی هم از این وسط گیرمون بیاد. اومده با این بازی ها، حالا زیرش هم نوشته دیگه بازی های جدیدی هم احتمالاً اضافه خواهد شد. اومده با اینا صحبت کرده، گفته که آقا من کاربرامو هول میدم به طرف بازی شما، اینقدر پول میگیرم، حالا شما تو اون بازی میخوای تبلیغم نشون بدی پول بگیری مشکلی نیست، ولی من اینقدر پول ازت میگیرم، یا اصلا نه، روی اون تبلیغاتی که شما قرار پول بگیرید با هم دیگه اینقدر درصد حالا با هم دیگه توافق میکنیم. من توی یه ویدیویی در مورد انواع راههای درآمدزایی دنیای ارز دیجیتال صحبت کردم مفصلا. یکی که ویدیوش این حتما لینکش این بالا میذارم، حتما ببینید، براتون مفید خواهد بود و بسیار جالب هستش. یکی از اون مسیرهای کسب درآمد دلاری این بوده که اپ ها هستند، اپ هایی که مردم رو سرگرم میکنن، اپ هایی که به مردم خدمات میدن، بازی هایی که به مردم در واقع سرگرمی ایجاد میکنن، در عین حال داخلشون در واقع تبلیغ قرار دادن. طرف مجبوره که اون خدمات رو دریافت بکنه، اون قسمت از بازی رو آپدیت کنه، یک تبلیغی ببینه. این تبلیغات مثل همین تبلیغاتی که داخل یوتیوب هستش درآمدی برای طرف خواهد داشت. بنابراین اومده با اینا در واقع کانکت شده و به این طریق خواسته که یک منبع درآمد دیگه‌ای هم ایجاد بکنه. با توجه به اینکه خود همستر اشاره کرده که در ماه جولای ما رویداد TGE رو داریم، یعنی همون رویداد ایجاد توکن، اگر نخواد توی همین 3 روز باقی مانده از جولای لیست نشه بسیار بدبین خواهند شد بهش. و این نکته رو به اضافه بکنم که خیلی از اکانت های تیکابی ایکس هم اعلام کردن که همون پلتفرم ایکس اعلام کردن که همستر احتمالاً اسکم هستش، اما واقعا نمیشه 100% این قضیه رو اذعان داشت. ولی این آنچه که مشخص است، همستر داره وقت میخره که درآمد بیشتری رو کسب بکنه از این در واقع پلتفرمی که ایجاد شده. و تو اون ویدیوی اولیه هم گفتم به همین
راحتی این جامعه آماری رو از دست نمیده، چون به محض اینکه لیست بشه همه توکناشون رو میفروشن و میرن دنبال کار زندگیشون و همستر دیگه دسترسی نداره به این افراد که ازشون یه چیزی بخواد و یه پولی ازشون از طریق تبلیغات دریافت بکنه. یه نکته هم اضافه اگه بکنم، شما این کلیده رو اگه ببینید قسمت بالاش علامت خود همستر هستش. این میتونه نشانه این باشه که این کلیده ممکنه همسترهای شما رو قراره آزاد بکنه و بدون این کلید ممکنه اون مرحله برای شما انجام نشه. اما مستقیم بپردازیم به این بازیه. شما قسمت پلیگراند بازی رو دارید میبینید. توی نگاه اول هم فکر میکردن یه بازی که خود همستر ساخته، اما توضیحش رو دادم. روزی 4 تا میتونید در واقع بیاید کلید دریافت بکنید در روز، یعنی حد اکثر 4 تا کلید میتونید دریافت بکنید. مستقیما اگه روش کلیک بکنید با همچین صفحه‌ای مواجه میشید. این قسمت کدی است که قراره تو این ایونت به شما بده، یعنی شما بازی رو میکنید، نهایتا به یه مراحلی که میرسید اونجا به شما اون یک کدی رو به شما خواهد داد، اینجا وارد میکنید. شما بعد اینکه این پلی رو بزنید مستقیما میگه، یعنی وارد محیطی میشه که شما قراره این برنامه رو دانلود بکنید. حالا یا پلی استور هستش یا اگر آی او اس دارید وارد اپ استور خواهد شد. در این قسمت ممکنه از شما یه اجازه درخواست دسترسی به یک اپ دیگه که همون منظور پلی استور هست از شما بخواد. ببینید اینجا گفته که شما میخواید با چه اپی باز بکنید. پلی استور رو اگه باز بکنید مستقیما وارد فضای بازی خواهد شد. ببینید اینجا یه قسمت اینستال داره که من قبلا نصبش کردم، حدود 197 مگابایت هستش، باید دانلودش بکنید. به این نکته اگه اشاره بکنم، ببینید من اشاره کردم که اول اینکه امتیاز بالایی داره، تقریبا 4.3 و 100 میلیون قبلا دانلودش کردم. و نکته‌ای که وجود داره اینجا، اگر شما این ریویو ها رو نگاه بکنید و از این قسمت سی آل ریویو رو بزنید و برید پایین فرصت داشته باشید، تا سال 2021 هم من دیدم که ریویو داره. بنابراین این بازی نیست که خود همستر در واقع ساخته باشه، در واقع اومدن با هم دیگه دارن همکاری میکنن. شما بعد اینکه پلی رو بزنید وارد فضای بازی میشید. خب نکته اسفناکی که این بازی داره اینه که باید شما دائما تبلیغ ببینید و همون بحث درآمد دلاری از این تبلیغات هست. و این قسمت هم داره اعلام میکنه که ما داریم با همستر همکاری میکنم و شما اون قسمت گاریت رو که قسمت سبز رنگ هست بزنید وارد بازی خواهد شد. همونجور که دارید میبینید یک بازی سبک دوچرخه‌های کوهستانی هست. شما توی مسیری با تاچ کردن گوشیتون باعث کنترل دوچرخه رو کنترل کنید و به یک مسیری رو پشت سر بذارید و نهایتاً به نقطه در واقع فینیش یا اون پایان برسید. این بالا هم اون فلش قرمز رنگ داره شما راهنمایی میکنه به چه مسیری رو باید ادامه بدید و به این صورت انتهای مسیر باید سعی کنید که وقتی دارید در واقع فرود میاد روی عدد بیشتر در واقع فرود بدید. این قسمت شما میزان سکاتون رو دریافت میکنید. این قسمتیه که شما باید دوباره تبلیغ ببینید. نکته‌ای که وجود داره اینه که این فلشه باید سعی کنید موقعی که تو وسط قرار میگیره و بیشتر این ضریب رو به شما نشون میده شما روی این قسمت سبز رنگ کلیک بکنید، چون میزان سکایی که از حاصل از نگاه کردن تبلیغات به شما میده بیشتر خواهد بود. ما سعی میکنیم که روی X تو یا همون وسط سبز رنگ هست میمونه کلیک بکنیم که عدد بیشتری ما بده. به این صورت تبلیغ رو در واقع میزنید، تبلیغ میاد بالا و سعی کنید که حوصله به خرج بدید و این تبلیغ رو ببینید. معمولا این تبلیغات بین 20 الی 30 ثانیه هستش و به این صورت یه حالت یا یک دایره است که داره پر میشه یا یک خطی است که در واقع داره اون تایمرش پر میشه. تا انتهای اون تایمر باید صبر بکنید که اون تبلیغ تموم بشه. نهایتا یه علامت ضربدری میاد، ضربدر رو میزنید و تبلیغ رو در واقع پشت سر میذارید و به این صورت سکه‌های مورد نظر رو دریافت میکنید. و این قسمت هم حالتی است که شما میتونید اون دوچرخه‌هاتون رو با هم دیگه ترکیب بکنید و دوچرخه قوی تری رو در اختیار بگیرید و خب 100% دوچرخه هرچی قوی تر باشه شما راحت‌تر میتونید مراحل رو پشت سر بذارید، هرچند که اصلا کلا باید این کارو بکنید، چرا که جلوتر میبینید که ورژن در واقع لول اون در واقع دوچرخه باید بالا برید. این قسمت هم قسمتی است که همون قسمت همستر ایونت هست که بهش اشاره شد. گفته که واسه شما در واقع بتونید پیروز بشید تو مسابقات که این قسمت به شما کد بده که بتونید تو بازی خود همستر وارد بکنید. این قسمت
قسمت هم قسمتی است که گفته که شما میتونید $6 پرداخت بکنید، $6.5 که دیگه شما اصلا به شما آگهی هم نشون داده نشه و بتونید بازی رو به راحتی انجام بدید. این قسمت هم قسمتی است که شما میتونید با نگاه کردن تبلیغات بیشتر سکه‌های بیشتری رو دریافت بکنید. این قسمت هم قسمتی است که لول دوچرخه‌هاتون نشون میده، در واقع همون لول بازیتونه. باید سعی کنید که با بازی کردن بیشتر و به دست آوردن امتیازات بیشتر لول دوچرخه‌هاتون رو ببرید بالا که بتونید تو این ایونت اون کلید رو دریافت بکنید. برای شروع هر بازی هم مجددا شما باید یه تبلیغ ببینید. میگم کلا اینجا کلکسیونی از انواع تبلیغات هست برای شروع بازی، برای افزایش لول دوچرخه و الی آخر. به این صورت شما وارد بازی میشی. مجددا نکته‌ای که تو این بازی وجود داره اینه که باید سعی کنی به دار درخت نخوری، اما به بازیگرا و در واقع اون افرادی که دارن با شما مسابقه میدن وقتی بهشون برخورد میکنی اتفاقی نمیفته، ولی اما موقعی که میخورید به درخت‌ها به این صورت فیل میشه و مجددا برای اینکه ریوایو بشید و دوباره وارد بازی بشید مجددا به اون کلکسیونی از انواع تبلیغات برمیگردید و این بالا دارید میبینید یه تایمری هست، تایمره باید بگذره و شما بتونید که مجددا وارد بازی بشید و بازی رو دنبال بکنید. خب ما تبلیغ رو دیدیم، وارد بازی شدیم، فلش قرمز رنگ داره میگه باید مستقیم برید. تا اونجایی که سعی دارید نباید بخورید به درخت‌ها دیگه، به محض اینکه به درخت برخورد بکنید فیل میشید و مجددا با یه تبلیغ دیگه ای رو نگاه بکنید. خب دیگه نکته خاصی دیگه وجود نداره، شما باید سعی کنید که لول‌های بازی رو پشت سر بذارید. نهایتاً به شما یک داخل اون ایونت یک کدی میده، میاد تو این محیط در این قسمتی که در واقع اون کد رو از اون قسمت که کاپی کردید اینجا پیست میکنید و نهایتا ریدیم رو میزنید و اون تعداد کلیدهایی که قرار شما دریافت میکنید. در واقع به ازای هر بازی در روز میتونید 4 تا کلید رو دریافت بکنید. خب امیدوارم که این ویدیو براتون مفید واقع شده باشه. اگه نقطه نظری دارید حتما تو کامنت ها برای من بنویسید. سوالی، پرسشی اگه در مورد سایر ایردراپ ها یا همین ایردراپ دارید داخل کامنت ها برای من بنویسید. من در کوتاه‌ترین زمان ممکن سعی میکنم که بهتون جواب بدم. علاقه‌مندان دنیای ارز دیجیتال، دوستانی که دوست دارن اطلاعات بیشتری از دنیای ارز دیجیتال داشته باشن، کانال سابسکرایب داشته باشن، زنگوله کنارش هم بزنن که جزء اولین نفراتی باشن که از ویدیومون مطلع میشن و پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال که این بالا لینکشو براتون قرار میدم، در واقع پلیلیستی است که هر آنچه که شما نیاز دارید، هر اطلاعاتی و ابزاری که برای سرمایه گذاری در دنیای ارز دیجیتال نیاز دارید در اختیارتون میتونه قرار بده. روزتون خوش، روزگارتون طلایی.